برام خدا دیکتور نیاز درس امروز ما میشه قابلیت‌های تقسیم، یعنی می‌خوایم بفهمیم که کدام اعداد بالای کدام اعداد قابلیت تقسیم را دارد، یعنی وقتی که تقسیم شود با کماندش صفر باشه. البته می‌تونیم یک روش دیگه به خاطر پیدا کنیم روش تقسیم کردن است که در بعضی موارد خیلی پیچیده میشه و همچون خیلی زیاد میشه که ما بفهمیم یک عدد بالای عدد دیگر پر تقسیم میشه. منظور از پر تقسیم شدن کنم که میدونیم باید یعنی عدد ما شما با کماندش صفر شود. پس اینا رو میگیم قابلیت‌های تقسیم رو بفهمیم، یعنی پیش از تقسیم نمودن ما میخوایم بدانیم که یک عدد ما مثلا عدد 52 بالای یک عدد مثلا 3 پر تقسیم میشه یا خیر. میخوایم این بخونیم. خب اولین قابلیت تقسیمی که میخوایم بفهمیم و میخوایم قابلیت تقسیم بر دو است، یعنی میخوایم بفهمیم اعداد کدام اعداد بر دو پر تقسیم میشن. طوری که پر تقسیم شدن معنیش این است که باقی مانده‌اش صفر شود. خب میگیم اعداد بر دو پر تقسیم میشه که رقم یک‌های آن صفر یا جفت باشه. دو تا نقطه یا صفر باشه یا جفت باشه. رقم یک‌ها یعنی کدام رقم؟ یعنی رقم اول صفر باشه یا جفت باشه. مثل یه عدد اینجا داشته است. عدد 52 رو می‌بینید رقمش رقم اولش 2 است. پس اینی عدد 52 رو میگیم که اینی بر دو پر قابل تقسیم است. یا عدد 32. عدد 32 هم رقم اولش جفت است، پس این هم پر قابل تقسیم بر دو است. و همچنین 258 اینی هم بر دو پر تقسیم میشه. همچنین عدد 70 هم بر دو پر قابل تقسیم است. اینا کلا رقم اولشون یا صفر بوده یا جفت بوده. خب این دلیل ما وقتی گپ میزنیم نیاز به ثبوت است، یعنی از کجا بگیم اگر ما درست است یا نیست. خب بیایم یک دفعه ثبوت بگیریم. مثلا عدد 32 رو میگیریم تقسیم بر دو میگیریم ببینیم که آیا واقعا بر دو پر تقسیم میشه یا خیر. خب عدد 32 رو میایم بالای دو تقسیم میگیریم. 3 بالای 2 میشه 1 مرتبه 1 ضرب 2 منفی میگیریم. از 3 2 بالای 1 باقی 2 رو بالای میگیریم میشه 12. خب 12 بالای 2 معلومه 6 مرتبه 6 2 12 میشه. منفی میگیریم از 12 تا 12 و چیزی باقی نمیکنه یا همان صفر. پس باقی مونده چی شد؟ صفر شد یا چیزی باقی نکرد. میگیم که عدد 32 بالای 2 پر تقسیم شد. اگر فکرتان باشه پیش از تقسیم دادن ما میفهمیدیم که باقی مونده صفر میشه. پس قابل تقسیم به میشه اگر جواب بده. یعنی میگه که باقی مونده چه وقت صفر میشه و چه وقت صفر نمیشه. مثلا عدد دیگه را ما میتونیم بررسی بکنیم. عدد 251 عدد 251 رقم اولش نه صفر است نه جفت. پس یه عدد را میگیم که بر دو پر قابل تقسیم نیست، یعنی یک باقی مانده وجود داره. خب میایم تقسیم میکنیم که اگر ما درست هستیم 251 تقسیم بر دو یک عدد رو میگیریم 1 ضرب 2 منفی میکنیم چیزی باقی نمیکنه. عدد 5 رو پایین میکنیم 2 مرتبه 2 ضرب 5 2 ضرب 2 میشه 4 منفی میکنیم 5 و 4 رو 1 باقی و در نهایت 1 رو پایین میکنیم 5 مرتبه 5 ضرب 2 در اینه که منفی عدد 1 باقی میکنه. به خاطر اینکه این عدد 251 بر دو پر قابل تقسیم نیست.